شب تاریکه. دستور اینه که عزیزان من صداتون به گریه بلند نشه. عزیزان من هیچ همه و زمزمه نداشته باشید. از بقیه برگشتن آقا امیرالمؤمنین. جنازه اصلی توی اون تابوتی است که خود فاطمه زهرا دستور دادن. توی حجره قبر فاطمه زهرا آماده، جنازه رو بغل کردن امیرالمؤمنین. لقد استرجعت الودیعه، رفتن پایین گذاشتن تو قبر. همه اینها حرف داره، سخن داره، فقط یک کلامه. وقتی آقا امیرالمؤمنین خواستن از قبر بیان بالا، زانوی حضرت لرزید، دیگه توان نداره. همه زمین خورده های عالم یا علی دیگه حرکت میکنن. علی اونجا زمین خورد، هیچکی نبود. یه نگاهی کرد به بچه ها، نگاه عمیق. به حسن نگاه کرد، چشاشو برگردون. به حسین نگاه کرد، چشاشو برگردون. به ام کلثوم نگاه کرد، چشاشو کرد. به زینب نگاه کرد، صدا زد زینب جان بیا زیر بغلمو بگیر.